مورد خروجی حدود 700 درجه جمعی اصطلاحاً میگن اسکرین‌بوک شد آوردنش بیرون، یعنی تمام اینا زمینه و تم اولیه سفید دستشون تو آب میزنن میپاشن میپاشن بعد با توپ سوال هر رو به وجود میارن سپس برای رنگ سبز از مس استفاده میشه، برای رنگ مشکی از مگنز استفاده میشه، برای رنگ صورتی از طلای خالص استفاده میشه، واسه سفید از طغره استفاده میشه. بنابراین رنگ روی کاشی ها ترکیب اکسید فلزات. این دو، این کاشی ها بهشون کاشی های پایدار میگن. چرا؟ چون اگه این الان تو دیوار بکشن اون دو تا سایه پشتش داره تا اون تو دیوار قفل نگه داره، اما وقتی توی سقف صحبت میشه کاشی ها سیمکشی هم میشه. فضای معماری ایران، یک مسجد، بازار، خونه حتما پایین بعد کاشی از مغازه‌های
拿了放。
Yeah.